این شعر مسافری هم به فرمایش نجیب الله بغلانی است. تقدیم به فامیلش میشه، بالخصوص به برادرانش که عظیم الله و احمد ضیا. مسافر گشتم غم دارم امشب، مسافر گشتم غم دارم امشب، ز دوری مادر تب دارم امشب. کجایی ای پدر سلطان دردم، بیا که لحظه دورت بگردم. چندین سال است ندیدم خواهرم را، ز غمهایم نگو برادرم را. مسافری عجب درد کلان است، که هر شب از چشمانم اشکم روان است. بیا پدر که دستکای ببوسم، که فرزندت در این ملک آلان است. برادر جان کجا رفتی ز پیشم، که کم کم از غمت دیوانه میشم. مادر جانم بیا درد دلم شو، مادر جانم بیا درد دلم شو، که دلکم پر از غم شده امشب. تقدیم به خودک نجیب الله بغلانی.